هویت در انسان هیچ چیزی جز همون فکر نیست. انسان در کلیت آگاهی نسبت به کسی به نام خودش مجموعه ای از افکار هستش. برای اینکه این درک به وجود بیاد که چرا من و شما آنطوری هستیم که می باشیم، چرا برای مثال ایرانی در کلیت ایرانی بودنش چنین شخصیت ها و هویت هایی رو دارا می باشه، چنین رفتارهایی رو داره، اینکه چرا مثلا فلان مردم کشور اروپایی، کشور شرق دور، کشور آفریقایی، کشورهای دیگر خاورمیانه، آمریکای جنوبی، آمریکای شمالی، روس، بلاروس، اوکراینی، بلغاری، چرا اینها چنین شخصیت هایی دارن؟ همه به هویت برمیگرده. آیا ما در داشتن هویتی که داریم، آیا ما حق انتخاب داریم؟ آیا ما آزاد هستیم که هویتی رو انتخاب بکنیم که فکر میکنیم برامون بهتر میباشه؟ آیا ایرانیانی که در جبهه‌های متفاوت در مقابل همدیگه قرار میگیرند، یکی او یکی رو بی‌عدالت میدونه، ظالم میدونه، جنایتکار میدونه و خودش رو انسانی بسیار عادل، خوب و منطقی میدونه، آیا اینها میتونن انتخاب کنن که چه کسی باشن، چه شخصیتی داشته باشن، چه هویتی داشته باشن؟ هیچ انسانی خوب و بد نیست. شما در همه اون چیزهایی که خودت رو خوب میدونی بدون شک خوب هستی و اگر کسی دیگر شما را در تمام اون شخصیتی که داری یک انسان نادرست و کلاً مثمر ثمر نمیبینه، اونم کاملا حق داره، به خاطر که شما نمیتونی تایید بشی در هویتت و نمیتونی محکوم بشی. هویت فکری است، مجموعه از آگاهی هایی است که برای اینکه خودش رو در همون مجموعه آگاهی ها بتونه ادامه بده، باید یک واقعیتی رو خلق بکنه، به وجود بیاره، به نام من و تو، در اون شخصیت هایی که اون واقعیت در همون مجموعه آگاهی ها از خودش متبلور میکنه تا که چه کار بکنه؟ تا این که بتونه بر اساس اون واقعیت اون تجارب لازمه رو به وجود بیاره که همون آگاهی ها بتونن خودشون رو تجربه بکنن. پس اینجا من و شما هیچ گونه حق انتخابی در این هویت و شخصیت نداریم.
بلکه ما بر اساس ضرورت تداوم اون آگاهی ها که هویت رو میسازن مجبور هستیم واقعیت هایی رو بر وجود خودمون تحمیل بکنیم که تجارب لازمه رو در تحکیم و تداوم همون آگاهی ها که کلیت و هویت باشن به وجود بیاره. به خاطر همین هم هست که وقتی یه اتفاقی میفته، حالا هر اتفاقی، یکی بخواد نمیدونم یه بلایی سرش بیاد، یکی بخواد احساس شادمانی بکنه، یکی بخواد احساس عذاب بکنه، هر اتفاق، بگیم جنایت، بگیم خوشبختی، هر اتفاقی نمیتونه واقعیت یکسان به وجود بیاره، بلکه هر اتفاقی در نهایت به تسخیر اون آگاهی هایی قرار میگیره، در میاد که بتونه از همون اتفاق واقعیتی رو به وجود بیاره که همون آگاهی رو تجربه بکنه. به خاطر همینه که در جامعه، به فرض در جامعه ایرانی، ما در یک اتفاقی که میفته میتونیم اندیشه های گوناگونی رو در رابطه با اون اتفاق در جهت معنیزایی همون اتفاق در بیاریم و در اون معنیزایی بتونیم به واقعیت هویتی خودمون در آن چیزی که هستیم تداوم بدیم. ببینید، هویت ها نابود نمیشه، اندیشه ها و آگاهی ها نابود نمیشه. اصلا مهم نیست که شما از لحاظ فیزیکی یه نیروی بیاد مثلا شروع کنه به قتل عام کردن صدها هزار نفر در این امید که بتونه اون هویت ها رو از بین ببره. در جامعه ایرانی به همون اندازه که یک آخوند معتقد به نظام ولایت فقیه بخشی از هویت اجتماعی، سیاسی، فرهنگی و اقتصادی کلیت ایرانی هستش، به همون اندازه هم اون کسی که در مقابل اون هویت قرار گرفته و خودش رو کاملا در تضاد با اون میبینه، برای مثال مثلا میگیم اون نیروهای چپگرایی که در سالهای 59 60 61 62 63 تا 67 مثلا قتل عام شدن، اونا هم به همون اندازه بخشی از هویت ایرانی هستن. اونی که خودش اصلاح طلب میدونه و همون اندازه بخشی از هویت ایرانی هستش، تا اونی که خودش حتی مجاهد میدونه و اون گروه های دیگه اونو منافق میدونن. و در همون راستا هم اونی که خودش سلطنت طلب میدونه، خودش طرفدار این شخص و اون شخص میدونه، اونم بخشی از هویت ایرانی هستش. کلا مجموعه تمامی گروه های هرچند در ضد همدیگه، هرچند در تضادهای به ظاهر آشتی ناپذیر که حاضر به نابودی همدیگه هم هستن، هیچ کدوم نمیتونن اون یکی رو نابود بکنن، بلکه همه بخشی از کلیتی هستن که تاریخ هویتی ایرانی رو تشکیل میده. به همین خاطر هست که
مثلا کسی که در سالهای مثلا 60 61 57 58 59 مثلا حزب اللهی بوده، الان مثلا خیلی راحت کنار میاد با اندیشه های سلطنت طلبان. کسی که اون موقع خودش رو پیرو خط ولایت فقیه میدونسته، مثلا الان کاملا چپ شده، مثلا طرفدار اندیشه های نمیدونم سوسیال دموکراسی شده، سوسیالیستی کمونیستی شده، و چه بسا مثلا طرفدار اندیشه های لیبرال دموکراسی غربی شده، آمریکایی شده. این به این معنی نیست که این مثلا تغییر هویت داده باشه. این اون هویت رو از همون اول داشته. مثلا یک کسی که یک زمانی کمونیست دو آتشه بوده و حاضر بوده جونش رو بالای چوبه دار بده برای طرفداری از عقاید مارکسیستیش، مثلا زنده مونده، سالها گذشته، میبینی مثلا الان تو سنین بالا مذهبی شده، حتی طرفدار ولایت فقیه شده، حتی حق میده به همون هویت ها و همون اندیشه ها و آگاهی هایی که اون زمان خودش رو میخواستن نابود بکنن. حق میده، میگه مثلا فرض این ضرورت تاریخ ایرانه که چنین نیروهایی هم باید باشن. این به این معنی نیست که مثلا این در طی مثلا این 30 سال یا 40 سال تغییر هویتی داده باشه. هویت ها تغییر نمیکنن، هویت یکسانه. اون مجموعه هویتی در همه وجود داره. اونی که برای یک آخوند اشک میریزه همونیه که برای یک پادشاه اشک میریزه. اونی که یک امام رو پرستش میکنه همونیه که فلان رهبر کمونیستی رو به درجه قداست میرسونه. اونی که حق رو در اینجا میبینه همونیه که اونو در اونجا ناحق میبینه. اینا همه وجود دارن، اینا همه با هم در یک کلیت وجود دارن و تمامی این تضادهای به ظاهر آشتی ناپذیر که در سطح جامعه به وجود میاد، حتی انقلابی مثل انقلاب 57 که مردم شورش میکنن و میخواهن به اون اصالت هویتی خودشون برگردن، حتی بختیار رو هم قبول ندارن، چه برسه به شاه. بختیاری که میاد میگه که مثلا حالا بیایم مثلا ما آزادی بیان بدیم، آزادی مطبوعات بدیم، آزادی نشر بدیم، بابا هر کی میخواد بیاد هر چی میخواد بگه. بهایی حرفش بزنه، درویش حرفش بزنه، صوفی حرفش بزنه، کمونیست حرفش بزنه، مجاهد حرفش بزنه، فرقان حرفش بزنه، ولایت فقیه حرفش بزنه، هر آخوندی در هر قشری حرفش بزنه، هر کسی میخواد هر چی میخواد بگه. حتی اون هم قابل قبول نیست، به خاطری که کلیت جامعه در تمام هویت هایی رو که در خودش نگرد میداره مجبور همیشه جبهه‌گیری بکنه. باید تضادها وجود داشته باشند. این تضادها و تناقضها هستند که هویت من نوعی رو با هویت تو نوعی در کلیت ایرانی بودن از هم جدا میکنن، به ظاهر جدا میکنن. حقیقتا هیچ جدایی وجود نداره.
اون کسی که آخوندیسم رو در اونجا در اون طرف مقابل محکوم میکنه، میگه که شما چماق به دستید، شما نمیدونم شلاق در دست داری و مردم رو شلاق میزنی و استثمار میکنی و آزادی زن رو گرفتی و این کار میکنی و سرکوب میکنی و دستگیر میکنی و زندان میکنی و اعدام میکنی، همونیه که در همون کلیت در جایگاه قدرت تبلوری از همون یکی. اما این قبولش بسیار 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 مشکله، چون قبول این که همه ما در عدم تغییر و در عدم انتخاب هویت هیچ گونه آزادی عملی نداریم، عملا اون مرز و جدایی رو بین من و اون کسی که حتی دشمن میدونم مخدوش میکنه و از هم میپاشونه و آنچنان سردرگمی، آنچنان بحران هویتی به وجود میاره که دیگه حتی شخص نمیتونه خودش رو در اون چیزی که فکر میکنه هست شناسایی بکنه. شما برای اینکه خودت عادل بدونی، خب همیشه باید با یک ناعدالتی روبرو باشی. شما برای اینکه بدونی که حرفت درسته، خب باید همیشه یک حرف نادرست رو در مقابل داشته باشی. ولی اگر این اتفاق همه وجود شما را در بر بگیره که اون حق و ناحق و اون عدالت و بی‌عدالتی و اون درستی و نادرستی هیچ چیزی جز خود تو نیستی، اون موقع چطور میتونی با خودت کنار بیای؟ چطور میتونی بگی که پس اگر اینطوریه، پس من چطور یه هدفی رو به وجود بیارم که بخوام چیزی باشم غیر از اونی که هستم؟ چرا شما همیشه میخوای جامعه ایرانی رو در هدفی قرار بدی و در جهتی سوق بدی که در اون هویتی که خود تو رو به وجود آورده یک ایدئال و یک واهی بهشتی رو تصور بکنه که اینا به اونجا خواهند رسید؟ چرا شما میخوای مردم ایران رو نجات بدید؟ چرا سلطنت طلبها میخوان ایران رو نجات بدن؟ چرا طرفداران آخوندیسم ولایت فقیه میخوان ایران رو به اهداف عالی عدالت اسلامی برسونن؟ چرا اصلاح طلبها میخوان ایران رو به یک عدالت اجتماعی برسونن؟ چرا هر کسی میخواد ایران رو خوشبخت بکنه؟ چرا هر کسی میخواد ایران رو در اون تصویرهایی متصور بشه که ایدئالی از رسیدن خودش به اونجاست؟ جوابش بسیار ساده است. به خاطری که خودش نیست، به خاطری که اون هویتی که در اینجا بهش میگه این تو هستی، اون هویت به اون واهی بهشتی نه تنها هرگز نرسیده، بلکه هرگز نخواهد رسید. شما هیچ وقت به اون عدالتی که حتی در ذهن خودت متصور هستی از خودت نمیتونی به اون عدالت برسی، حالا چه برسه که بخوای بیای مردم ایران رو به اون عدالت برسونی. علت این که میخوای مردم ایران رو به اون عدالت برسونی
به خاطر اینکه خودت در اون عدالت قرار نداری. یعنی هویت خودت در تناقض با همون هدفی است که خودش میخواد به اون برسه. همین اون چیزی که برای بیرون میخوای، همین اون چیزی است که در درون خودت نمیتونه تحقق پیدا بکنه. پس اون چیزی رو که در بیرون محکوم میکنی، اون آخوندیسمی که در بیرون محکوم میکنی، اون کمونیستی که در بیرون محکوم میکنی، اون مجاهدی که در بیرون محکوم میکنی، اون بهاییگری، اون سلطنت طلب و یا هر کسی دیگه که بیرون محکوم میکنی، همون چیزی که در درون خودت همواره در تضاد و تناقض و کشمکش بی پایان حرکت میکنه. به خاطر اینکه خودش رو تافته جدا بافته از اون بیرون میدونه که برای اینکه بتونه بحران بیرون رو حل بکنه، باید اون بحران بیرون به اون جایی برسه که در خودش متصور میشه، در خودش به هدف زایی تبدیل میشه و اون هدف زایی هیچ چیزی جز یک سراب نیست. هرچی بهش نزدیکتر میشی به همون اندازه فاصلت بیشتر میشه. این یک بازی نیست. این چیزی نیست که تو بتونی کنترل بکنی. این چیزی نیست که تو بتونی بگی که حالا من میخوام این رو بفهمم و این رو کنترل بکنم و تغییرش بدم. نه، نمیتونی کنترلش بکنی، نمیتونی تغییرش بدی. این انسانیته. این همه آگاهی هایی است که در سیستم بیولوژیکی عصبی انسان واقعیتی به نام انسانیت رو خلق میکنه. مهم نیست شما در چه هویتی قرار گرفته باشید. چینی باشی، روسی باشی، نمیدونم انگلیسی باشی، نیجریه‌ای باشی، عرب فلسطینی باشی، مال عربستان باشی، هیچ حق انتخابی نداره. اینکه چگونه این آگاهی ها در وجود شما هستن، این به یه بحث دیگه کشونده میشه که ما در اینجا فعلا بهش کار نداریم. فقط میتونیم به دو چیز اشاره بکنیم. یکی اینکه ضرورت‌های بقا در حیطه فرهنگ و دوم اینکه تمامی اون آگاهی هایی که در طی هزاران سال در کدهای، در اون رمزهای ژنتیکی کسی به نام تو نهادینه شده و مهم نیست که تو ایرانی مثلا حالا در فرانسه دنیا بیای، خیلی راحت میتونی همین که به سن بلوغ برسی از یه ایرانی داخل مثلا اصفهان هم ایرانی تر باشی. چنانکه در همین آمریکا طرف 4 نسل 3 نسل پیش اومده، 4 نسل پیش اومده، 5 نسل پیش اومده، انگلیسی بوده، آلمانی بوده، حالا ایتالیایی هست، حالا آیریش هست، حالا هر چیزی که هست، چاینیز. مهم نیست که اینجا دنیا آمده. همه آگاهی ها فقط از فرهنگی نمیاد که او رو در خودش در احاطه گرفته، بلکه از اون کدها و اسرار رمزهای ژنتیکی میاد که از یک نسل فیزیکی به نسل فیزیکی دیگه منتقل میشه.
همه ما آخوند هستیم، همه ما ایرانی ها آخوند هستیم. مهم نیست که تو طرفدار کی هستی، مهم نیست که تو کی رو تایید میکنی، کی رو محکوم میکنی. در نهایت تو باید متوسل بشی به یک قدرت مطلقه‌ای که حالا به اسم شاه، به اسم ولایت فقیه، به اسم رئیس جمهور، به اسم نخست وزیر، به اسم این نمیدونم رهبر ایدئولوژیک، اون رهبر ایدئولوژیک، تو باید به یک کسی متوسل بشی که بتونی هویت خودت رو در اون اتصال تداوم بدی و هویت تو ایرانی، صرف نظر از این که چه تیره ای از ایرانی هستی، هیچ چیزی جز آخوندیسم نیست. بهایای ما به همون اندازه آخوند هستن که کمونیستای ما هستن و به همون اندازه که یک فرد مسلمان ارزشی به همون اندازه آخونده که یک اصلاح طلب آخونده. به خاطری که ما در امتداد و تحکیم و تداوم هویت ایرانیمون هیچ چیزی جز این نمیتونیم باشیم. هیچ اشکالی نداره، ما اینجا نمیخوایم خودمون رو محکوم کنیم که. میگم ما میتونیم بریم مثلا مردم چین رو محکوم کنیم، میگم ما میتونیم مثلا کره رو محکوم کنیم، آیا ما میتونیم مثلا مردمان مثلا مصر رو محکوم کنیم به خاطر اون چیزی که هستن؟ آیا شما میتونیم بریم مثلا کردها رو محکوم کنیم به خاطر اون چیزی که هستن؟ نه، اینی که هستن همینطوری که هستن. و ما هم اون چیزی هستیم که هستیم. واقعیت هایی تجربه ساز در تحکیم ایده های هویت ساز و در همون چرخش ایده های هویت سازی که به واقعیت های تجربه ساز منتهی میشن. ما در این چرخه گرفتاریم، تمام تاریخ ما همینه. تمام این بحث‌های روشنفکرانه و اندیشمندانه‌ای که میخوان ایران رو نجات بدن هیچ چیزی جز یک چرخش نیست. اینکه ما چرا از این عمل کرد به اون عمل کرد میرسیم، از این تعامل به اون تعامل میرسیم، از این به ظاهر کارسازی به اون کارسازی میرسیم، این به این معنی نیست که ما یک سری آگاهی ها رو نابود کردیم، یک سری اندیشه ها رو نابود کردیم و حالا اندیشه نو جایگزینش کردیم. اندیشه نو درافکن. هیچ اندیشه نوی وجود نداره. همه این اندیشه ها در این کلیت هویتی وجود دارن، منتها اون به ظاهر تغییراتی که ما میفهمیم که تغییری نیستن، اینی که در شرایط بقا، در شرایط تداوم اون کلیت هویت، اینها یک مقداری همدیگه رو کنار به کناری فشار میدن، همدیگه رو نابود نمیکنن. به خاطر همین هم هست که ما همیشه اینطوری هستیم. مهم نیست از لحاظ فیزیکی همدیگه رو بیایم حذف بکنیم، اندیشه ها که حذف نمیشن که. اندیشه ها وجود دارن. از هویت ساخته میشیم، به هویت هم برمیگردیم. اون چیزی که اصل هویته. ما ابزاری در
حمل هویت هست. این وجود طبیعی و بیولوژیکی ما، سیستم عصبی ما، ابزاری است در نقل و انتقال هویت. به خاطر همین هم است که وقتی از لحاظ فیزیکی هضم میشیم، نمیدونم با هزار شکل میخوان شما رو به یاد بیارن، اندیشه های شما میخواد به یاد آورده بشه. این شما نیستی، شما مردی رفتی، خاک شد. اون وجود فیزیکی اصلا مهم نیست، هیچ ربطی هم به اون نداره. اون هویته که در تاریخ، حتی در اون سنگ قبر، به خودش تداوم میده و از اون زمانی که میگیم من هستم خودش رو واقعیت میبخشه. همه اون چیزی که ما تغییر برداشت میکنیم در واقع جابجایی اون هویت‌های ساخته شده در اون کلیت فرهنگ هستن که همشون هم به هم نیاز دارن و همه یک ماهیتن، منتها در زوایای مختلف اینها بازتاب میشن، چرا که این بازتاب ها نیازهای اساسی ترس بقای اون کلیت فرهنگ هستند. ما اصلاح طلب میخوایم، حزب اللهی میخوایم، چپگرا میخوایم، التقاطیش هم میخوایم، سلطنت طلبش هم میخوایم، درویش و صوفی و باهاییگری و نمیدونم علی اللهی و همه اینا ما میخوایم، در این که بدونیم ایرانی هست. تغییر هیچ چیزی جز جابجایی بازتاب‌های هویتی در ضرورت بقای کلیت اون هویت نیست. حالا میخواد به بمب اتم بیانجامه، یا میخواد بره یه ماشین نمیدونم پژو درست بکنه، یا میخواد بره مثلا به فرض دستمال روی تابوت کسی بماله که به تو در اون هویتی که هستی یک حالت قداست و برتری ببخشه. چه بخوای تو خیابون برقصی برای مرگ کسی، چه بخوای برای مرگ کسی تو سر خودت بزنی و سینه بزنی، اینا همش یکیه. اونی که میرقصه به همون اندازه آخونده و اونی هم که سینه میزنه به همون اندازه میتونه در زاویه‌ای بسیار نامحسوس حتی ضد آخوند بشه، به ظاهر البته. این درک تو رو در همه اون هویتی که هستی متزلزل میکنه. یک زلزله است، یک طوفان سهمگینه، یک آتشفشان تمام سوز هستش، یک طوفان دریایی، یک سونامی که موجهاش میاد و همه چی رو از هم میپاشونه. این اتفاقی که میتونه اون چیزی رو اونطوری که هست نشون بده و در اون چیزی که هست بتونه به تبلور کامل برسه، بتونه به خودنمایی کامل برسه. این به معنی راه حل نیست، این به این معنی نیست که حالا ما به یه هدفی خواهیم رسید. چه باید کردی وجود نداره، هدف زایی وجود نداره.
این چرخش همون هویت تاریخی ایرانی بودنه و به همون اندازه هم برای جوامع دیگه. اون هم باید در چرخش‌های خودشون حرکت بکنه. این که ما با یک ملتی همسو هستیم، با یک کشوری همسو هستیم و با یک کشوری نیستیم، دقیقاً به این برمیگرده که چه نقاط مماسی نه تنها در اون منفعت‌های اقتصادی و سیاسی متصور شده، بلکه خیلی مهمتر از اون چه نقاط مماسی در تحکیم و تداوم هویت کلیت فرهنگی در هر دو جامعه به وجود میاد. انقلابی هم وجود نداره. انقلاب همین جابجایی زوایای هویتیه. این نیست که مثلا بر علیه نظام سلطنتی ما انقلاب کرده باشیم، حالا اندیشه های سلطنتی و پادشاهی در وجود مثلا من نوعی آخوند یا تو نوعی آخوند به پایان رسیده باشه. نه، این همیشه ادامه داره. به خاطر همینه که برمیگردی به هخامنشیان افتخار میکنی، برمیگردی به ساسانیان افتخار میکنی، میگه اونا پادشاهی نبودن، میگه پادشاهی مطلقه نبوده، میگه زور و قلدری نبوده، میگه کنترل مالکیت نبوده، میگه سلطه مطلقه نبوده. بوده. چرا برمیگردی بهش افتخار میکنی؟ به خاطری که خود تو در همه اون چیزی که امروز هستی همون هستی که در امید رهایی ازش آینده ای رو برای مردمی میخوای که اونها هم به اندازه خودتو در همون ایده های هویتی گرفتار هستن. من حتی اسمش گرفتاری هم نمیذارم. این طبیعت فکر در واقعیت زایی هست.